داشتم تو اینترنت میگشتم، دیدم یه آدم خوش‌ذوقی اومده این عکس رو تبدیل به یه عکس کرده. میریم تو فتوشاپ. این عکس اولمون، اینم عکس دوممون، اینم عکس سوممون. میایم روی این عکس، کنترل آ رو میزنیم و کنترل سی. برمیگردیم تو عکس اولیمون، یه نیو لایه میزنیم، انتخابش میکنیم و کنترل وی رو میزنیم. همینطور که میبینید اینجا اومد. برای عکس سومی همین کار میکنید، کنترل آ، کنترل سی، برمیگردید و یه نیو لایه دیگه وا میکنید و کنترل وی. میبینید هر لایه‌ای تو خودش اومد. خیلی خوب، ببینید میایم این لایه رو انتخاب میکنیم و غیر فعالش میکنیم. میریم تو این لایه، اگه ما دوبار کلیک کنیم روش و بیاریمش اینجا و اپاسیتی رو کم کنیم، اپاسیتی رو کم کنیم، میبینید که لایه زیری مشخص میشه. چند بار تکرار میکنم قشنگ فرقش رو ببینید. برای درست کردن شماتیک اومدم یه عکس از اینترنت دانلود کردم که علامت دیوده. وارد فتوشاپش کردم و اینجا واردش کردم. حالا اگه ما این لایه رو انتخاب کنیم باز و اپاسیتی رو بزنیم، همینطور میبینید دقیقاً روش قرار گرفته، رو دیود قرار گرفته و اینطوری میتونید شماتیک مدارم تولید کنید. شما اگر تو یوتیوب پایوت آکادمی رو سرچ کنید، میتونید به تمام آموزش‌های گرافیکی و فتوشاپ دسترسی داشته باشید. و اگر به پلیلیست برید و یعنی پایین فتوشاپ رو انتخاب کنید، میبینید که 0 تا 100 فتوشاپ رو یاد داده. برای دانلود کردن پلیلیست کافی اسنپ تاپ رو دانلود کنید، نسخه اندرویدشو، و میتونید استفاده کنید. پلیلیست رو قشنگ براتون دانلود میکنه. همین، مرسی.